سلام دوستان، امروز یک مقاله رو داشتم میخوندم و دوست داشتم اطلاعات این مقاله رو با شما هم به اشتراک بذارم. و اما موضوع مقاله امروز میپردازه به تحقیقاتی که در اون ما میخوایم بپردازیم به شاهکار تکامل مغز انسانها. مغز انسانها یک جورایی یک الگوریتمی رو داره استفاده میکنه که بتونه از استدلالهای قویتری در زندگی روزمره استفاده کنه. یک جورایی مغز ما انسان ها داره شبیه به ابررایانه های امروزی کار میکنه، همون قدر بازدهی داره. خب این الگوریتم ها خیلی واسه دانشمندها جذاب هست که بتونن اونها رو کشف کنن و از جهات دیگه خیلی هم مفید هست واسه زندگی امروزه ما انسان ها، چرا که ما از این تحقیقات هم میتونیم در علوم و تکنولوژی های جدید استفاده کنیم و هم در علومی مثل روانشناسی از اونها استفاده کنیم. خب در این تحقیقات دانشمندها تلاش کردند که این الگوریتم رو که مغز ما انسانها داره ازش استفاده میکنه رو یک جورایی رمزگشایی کنن و اون رو کشف کنن. و اما دوستان، قبل از این که بپردازیم به متن اصلی مقاله، ازتون درخواست دارم که اگر امکانش وجود داره چنل رو سابسکرایب کنید، چرا که به رشد چنل خیلی کمک میکنه. و اما بپردازیم به متن اصلی خود مقاله. و اما مقاله در ابتدا به این نکته اشاره میکنه که مغز ما انسان ها داره از یک مدل ریاضی استفاده میکنه که بتونه تفسیرهای خیلی بهتری از اون داده هایی که به صورت پیوسته داره از اطرافش دریافت میکنه رو داشته باشه. محقق های مقاله ما تایید کردند که مغز ما انسان ها به صورت طبیعی جوری تکامل پیدا کرده که توانایی این رو داره که یک سری محاسبات خیلی پیشرفته رو انجام بده. این محاسبات دقیقاً شبیه به محاسباتی هست که کامپیوترهای خیلی قدرتمند اون رو انجام میدن. در واقع مغز ما انسان‌ها جوری سیم کشی شده که از طریق یک سری از الگوریتم‌ها توانایی این رو داره که بتونه استدلال‌ها و استنتاج‌های خیلی قوی‌تری رو ارائه کنه. اسم اون روش یا مدل یا الگوریتم ریاضی که در این مقاله ما خیلی بهش میپردازیم روش یا استنتاج بیزین هست. و اما کاری که محقق‌های مقاله ما در این تحقیقات انجام دادن این بوده که بتونن یک مدل ریاضی جامع رو ایجاد کنن که از طریق این مدل ما بتونیم تمام اجزای لازم واسه انجام استنتاج بیزین رو در بر بگیریم. و اما اگر بخوایم یک توضیح خیلی مختصری هم در مورد روش استنتاج بیزین بدیم، باید بگیم که استنتاج بیزین در واقع یک روش آماری هست که دانش قبلی رو با شواهد جدید یک جورایی ترکیب میکنه که بتونیم حدس و گمانهای هوشمندانه تری رو انجام بدیم. به عنوان مثال، اگر شما میدونید که شکل یک سگ به چه شکلی هست، زمانی که یک حیوان پشمالوی چهارپا میبینید ممکن هست که اون رو مقایسه بکنید با دانش قبلی خودتون در مورد سگ‌ها که بتونید اون حیوان رو یک جورای حدس بزنید. به این روش استنتاج بیزین میگن که محقق‌های مقاله ما تلاش کردند که در این تحقیقات یک مدل ریاضی جامع رو ایجاد کنن که بتونه تمام اجزای این روش استنتاج رو در بر بگیره. خب این قابلیت به صورت ذاتی در روند تکامل انسان‌ها به وجود اومده و این قابلیت رو به انسان‌ها میده که بتونن زمانی که در محیط‌های جدیدی وارد میشن با سرعت فوق‌العاده اون اطلاعات رو تفسیر کنن. این در حالی هست که ما هنوز همچین قابلیتی رو بر روی کامپیوترهای خودمون نمیتونیم داشته باشیم. و اما در ادامه مقاله اشاره میکنه به نقل قولی از محققی که این مقاله رو انجام داده. این محقق به این نکته اشاره میکنه که علیرغم این که ما اون مدل ریاضی که مغز انسانها ازش استفاده میکنه واسه انجام محاسبات و تفسیر اطلاعاتی که از اطراف دریافت میکنه، اما هنوز نحوه محاسبه احتمالات توسط مغز انسانها تا حد زیادی مرموز و ناشناخته هست. این مطالعه جدید در واقع این راز رو واسه ما مشخص کرد که ما کشف کردیم که ساختار اساسی و اتصالات درون سیستم بینایی مغز ما انسان‌ها به گونه‌ای تنظیم شده که به ما این اجازه رو میده که از روش یا استنتاج بیزین بر روی داده‌ها استفاده کنیم. خب این قابلیت به ما این امکان رو میده که بتونیم اطلاعاتی که از اطراف دریافت میکنیم رو با سرعت خیلی زیادی اونها رو پردازش کنیم. خب همچین مقاله و تحقیقاتی به ما این امکان رو میده که از همین روش ها استفاده کنیم واسه ساختن رایانه ها و کامپیوترهایی که امروزه داریم اونها رو میسازیم که یک جورای کارایی اونها رو ارتقا بدیم. و اما در انتها مقاله باز اشاره میکنه به نقل قولی از محقق مقاله ما.
این محقق باز به این نکته اشاره میکنه که نتایج همچین تحقیقاتی میتونه اثرات خیلی مفیدی بر رشته‌ها و شاخه‌های خیلی متنوعی داشته باشه. به عنوان مثال ما از همچین تحقیقاتی میتونیم در علومی مثل هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ استفاده کنیم تا علومی مثل عصب شناسی و روانشناسی بالینی. یک جورایی این نتایج به ما کمک میکنه که بتونیم واسه مداخلات درمانی در آینده با چشم بازتری عمل کنیم. خب دوستان، این مقاله‌ای بود که من امروز انتخاب کرده بودم واسه مطالعه و در انتها باز ازتون درخواست دارم که اگر امکانش وجود داره چنل رو سابسکرایب کنید، چرا که به رشد چنل خیلی کمک میکنه. و اما خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید.